همدیاران عزیز، با دقت شما یک نمود انگوری دیگر رو پیشنهاد میکنم. نامش بهادور بگاتیر، ولی نپخته است. به نهایت خوشهایی کلان دارد. از کلمه به نهایت گرفته شده. دانه های به نهایت کلان دارد و نهایت بسیار میبندد. لیکن یک کمبودی دارد که انگورش جوسی بد میشود. نبینید جوس است نمیجومد، لیکن میپزد انگور گوشتاری با مزه میشود. این نبینید چه بستگی. نبینید خوشهاش دوشوخه هم میشود. خیلی نبینید چه بستگی. این است انگوری بهادور، ولی نپخته است. باز به شما نشان میدم دوام پختنش رو.